امروز روز آخر سفرمون به استان هرمزگان هست و داریم میریم بزرگترین دژ جنوب ایران رو ببینیم. دژی که شاید خیلیاتون ازش خبر ندارید و حتی اسمش هم نشنیدید. این دژ 5 کیلومتری شمال بندر تاریخی کنگ هست. قبل از رسیدن به مقصد از کنار کلوط‌ها و پنجره دشت لشتان رد میشیم که زیبایی خاصی رو به این منطقه داده. رسیدیم کنار دژ لشتان با آقا عبدالله راهنمامون. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید. اینجا قلعه لشتان واقع در بندر لنگه هست. بریم با هم قلعه رو ببینیم و توضیحات رو بالا خدمتتون میدم. بفرمایید. راه ورودی دژ از سمت شماله و فقط یه ورودی با یه در چوبی داشته که دیگه الان خبری از اون در نیست. مساحت دژ لشتان حدود 93,000 متر مربع که طبق چیزی که من میبینم فقط قسمت شمالی برج بارو داشته و بقیه قسمت ها چون پرتگاه و غیر قابل دسترس بوده برج بارویی درست نکرده بودن. البته احتمال داره که برج باروی اون سمت ها به خاطر زلزله هایی که سالهای گذشته اتفاق افتاده تخریب شده. سنگا و مسالهایی که استفاده کردن چون اونجا قبلا دریا بوده بیشتر صدف و اینا توش هست. بعضی سنگا بالا میبینیم کلا پر از مرجانه، یعنی مرجان بوده بعد اومدن چیز کردن. خیلی قدیمیه. بفرمایید. این سنگا کلا پر از صدفه. اینجا بهتر مشخصه. آره. این زیر پا مشخصه. نه میدونم. اینجا قسمت این کف هم درست کرده بودن. اینجا راه پله‌ای بوده، چیزی بوده میرفتم بالا. درش اینجا بوده دیگه خراب شده این زمان. اینجا چون کم آبی بوده و آب شرب مثل الان نبوده تعداد خیلی زیادی آبنبار درست میکردن. حالا بریم بالا میبینیم خیلی زیاده آبنبار. برای اینکه
تو بحث مدیریت آب قوی عمل کنن و آب کم نیارن و مدیریت کنن، آب انبار زیاد داشته اینجا قلعه و عمقش هم زیاد آب انبار. این سازه دایره‌ای هم جای قرار گرفته که کل دژ از اون نقطه قابل دیده. شاید برج دیدبانی یا کاربری دیگه‌ای داشته باشه که برای ما مشخص نیست. نکته مهم و پر اهمیت در مورد این دژ تعداد بالای آب انبارهایی هست که اینجا ساخته شده که تبدیلش کرده به یک ذخیره‌گاه بزرگ آب. تعداد دقیق آب انبارها مشخص نیست، ولی از روی همین تصاویر هوایی حداقل 70 تا رو تونستیم تشخیص بدیم، غیر از اونایی که پر شدن. چند نوع آب انبار هم اینجا وجود داره: دایره‌ای، مستطیلی، مربعی و بعضی از اونها هم که بدون سقف ساخته شده، ولی داخل همشون با ملات ساروج پوشیده شده که آب نفوذ نکنه و هدر نره. این نوع آب انبارها بیشتر توی قسمت جنوبی ایران دیده میشه، چون توی قسمت جنوبی ایران بارونها شدیدتره و توی مدت زمان کوتاهی آب روی زمین جاری میشه و با ساخت این آب انبارها یه جورایی تونستن مدیریت کنن آب رو که هدر نره و بتونن از این آب توی طول سال استفاده کنن، چون آب شرب کمی هم توی اون مناطق بوده. این ساختار سنگی که رنگ متفاوتی با بقیه جاها داره، بین افراد محلی به معبد آناهیتا معروفه که قسمتی از اون از مرجان درست شده و چه حیف که هنوز مورد کاوش قرار نگرفته تا کاربری اون مشخص بشه. این قسمت هم راه پله است که حالا یه قسمتش معلومه، چند تاش مشخص، اینا هم که زیر خاکه که میرفته اینجا. قسمت جالب دیگه که توی این دژ میبینیم تعداد زیادی اتاق یا انبار هست. لبه سقف‌ها رو اگر دقت کنید شیارهایی وجود داره که برای گذاشتن چوب چندل و سوار کردن سقف روی اون تراشیده شده. خیلی از این اتاقها توی دل کوه به صورت 4 گوش تراشیده شدن. حتی تاقچه هم توی اتاقها وجود داره.
2 تا گورستان توی محوطه دژ وجود داره که مشخص میکنه اینجا زندگی و مکان مسکونی هم بوده. همه گورها حفاری و غارت شده که چند تایی از اونها هم مربوط به بچه‌ها بوده. این قسمت هم دیگه دقیق مشخص نیست، احتمالاً حالا اینجا یکم درش بسته بوده و یه چیزی توش نگه می‌داشتن. دوست گردشگری که اومد اینجا همراه من بود عکسشو گرفت فرستاد واسه یه باستانشناسی، گفت از لعاب و رنگش برمیگرده به دورای هخامنش، یعنی 2000 سال قبل سفاله. 2500 سال. آره دوره هخامنش بوده. آره درست. اینم نشون میده که این قلعه خیلی باستانیه و قدمت بالایی داره. حالا ما کلا عادت داریم چیزایی که اینجا رو میبینیم، سفالهایی که اینجا هست با خودمون پایین نمیبریم. درست، کار خوبی. آره. توی دژ قصر قباد که قبلا ویدیوشو گرفتم فقط 9 تا آب انبار بود، ولی توی این دژ بیشتر از 70 تا هست، ولی خیلی شبیه هستن از نظر ساختاری این آب انبارها به هم دیگه و از روی همین به نظر من حداقل قدمت این دژ لشتان به دوره ساسانی برمیگرده و توی دوره‌های مختلف آب انبارها و سازه‌های مختلف بهش اضافه شده. این دژ به خاطر موقعیت مناسب و نزدیکی به بندر تاریخی کنگ و خلیج همیشه فارس توی دوره‌های مختلف مورد توجه قرار گرفته و ازش به عنوان پناهگاه برای زمانهای جنگ یا انبار آذوقه و اسلحه و یه منبع بزرگ آب آشامیدنی استفاده می شده. زمانی که برو بیایی برای خودش داشته و الان جز خرابه چیزی ازش نمونده. دیگه وقت برگشتنه. دیروز که با عبدالله اومدیم چون دیر رسیدیم غروب شده بود و هوا تاریک شد، نتونستم تصاویر رو کامل بگیرم، به خاطر همین امروز صبح باز دوباره اومدم و تصاویر بیشتر و کاملتری رو براتون گرفتم. امیدوارم که لذت برده باشید. اینستاگرام عبدالله رو میذارم توی توضیحات، اگر دوست داشتید و سمت بندر کنگ و بندر لنگه اومدید هماهنگ کنید باش، اگه خواستید بیاید این دژ زیبا رو از نزدیک ببینید. قسمت هم پر از گور هست و اونم دشت نمک و اینم دژ لشتان. احتمالاً حالا مربوط به همین دژ باشه این گورها، ولی خیلی زیاده، محوطه زیادی هست، همش هم مربوط به اسلام هست نسبت به جهتی که داره و شکل گور.
2 تا ویدیو هم میذارم این بالا مربوط به دژ قصر قباد و دژ سرگزد، اگر دوست داشتید اونا رو هم ببینید. شاد و سلامت باشید تا ویدیو بعد. بدرود.